از معجزات امام عصر علیه السلام و امام سید الشهدا علیه السلام اینه وقتی که آدم قمه میزنه زود خوب میشه و ضرر نداره. کی گفته برای شما قمه زدی ضرر داره؟ شما برید قمه بزنید، شما برید زنجیر بزنید یا روی آتش برای امام حسین علیه السلام راه برید، بدن آدم ضرر نمیبینه. بله، اونایی که روی آتش راه میرن پاشن نمیسوزه. مردم در هند و پاکستان در عاشورا میسن روی آتش نماز میخوانند، روی آتش میشینن 2 رکعت نماز میخوانند، نمیسوزه، نه بدنش میسوزه، نه لباسش میسوزه، نه پاش میسوزه. خب این معجزه سید الشهدا علیه السلام. آتیشو میگیره، آتیش سوزان میگیره به دهنش میکنه، یا حسین میگه به دهنش میذاره، آتیش نمیسوزه، اصلا نمیسوزه. شما دیگه وقت به دست نزدیک نمیتونید دستش دست نزدیک آتیش ببری. زغالی که میسوزه، زغالی که پر از حرارته، نمیتونید دست بزنید. نام سید الشهدا علیه السلام رو میگیره به دهن خود میگذاره.